و بازم افزایش قیمت سرویس اشتراکی گیم پس این بار توسط خود مایکروسافت و همچنین اضافه شدن ظرفیت‌های جدید به این سرویس اشتراکی. توی این ویدیو میخوام قیمت‌ها، ویژگی‌های هر کدوم از این ظرفیت‌ها رو بهتون بگم و همچنین علت افزایش قیمتشون و اینکه اگه این اواخر گیم پس خریداری کردید یا گیم پس خریداری نکردید بهتون بگم که بهتر چه کاری انجام بدید. پس تا آخر این ویدیو حتما با من همراه باشید. هلو everybody، حسن هستم. به چنل گیمینگ من خیلی خوش اومدین. دقیقاً پارسال تابستون بود که قبل از عرضه بازی استارفیلد مایکروسافت قیمت سرویس اشتراکی گیم پس رو افزایش داد و الان هم توی تابستون هستیم و دوباره بحث این گرونی و افزایش قیمت پیش اومده و قراره که در 12 سپتامبر یا همون 22 شهریور ماه این تغییرات قیمت اعمال بشه. خب باید بهتون بگم که بچه‌ها ظرفیت گیم پس دیگه به طور کلی حذف شده و به جاش گیم پس استاندارد قراره به بازار عرضه بشه. خب ظرفیت گیم پس چی بود بچه‌ها؟ ظرفیت گیم پس تمام ویژگی‌های گیم پس آلتیمیت رو داشت، یعنی شما میتونستین باهاش آنلاین پلی بدین، میتونستین انحصاریا رو از روز اول عرضه تجربه بکنید روی این سرویس و تنها تفاوتش با گیم پس آلتیمیت این بود که شما دسترسی به سرویس ای پلی نداشتین روی این ظرفیت و این تنها تفاوتش بود که دیگه این سرویس حذف شده و به جاش گیم پس استاندارد قراره عرضه بشه که در ادامه بهتون توضیحات کاملش رو میدم. خب بذارین اول از سرویس گیم پس کور شروع بکنیم که چند ماه میشه منتشر شده و همون سرویس گلد قدیمی ایکس باکس هستش. با این ظرفیت شما میتونید بچه‌ها بازیاتون رو آنلاین پلی بدین و تعداد 20-25 تا بازی هم روی این سرویس وجود دارن از کاتالوگ گیم پس و این نوع ظرفیت بچه‌ها ارزون ترین ظرفیت گیم پس هستش که قیمت ماهانش تغییری نسبت به قبل نداشته و قیمت حدوداً $10 هستش و قیمت سالانش افزایش قیمت داشته از نزدیک $60 به نزدیک حدود $75 قیمتش افزایش داشته. خب در لول بعدی میرسیم به ظرفیت گیم پس استاندارد که تمام ویژگی‌های گیم پس آلتیمیت رو داره، اما دو فرق اساسی با این ظرفیت داره. اونم اینه که شما در گیم پس استاندارد دسترسی به کاتالوگ بازی ای پلی رو ندارین و همچنین مهمترش اینه که در گیم پس استاندارد شما بازی‌ها رو از روز اول عرضه نمیتونید روی این سرویس تجربه بکنید. بازی فرست پارتی خود ایکس باکس که روز اول به صورت دیوان روی سرویس‌های گیم پس آلتیمیت قرار میگیرن دیگه روی سرویس گیم پس استاندارد از روز اول عرضه قرار نمیگیرن و طبق خبرهایی که اومده بعد از چیزی حدود 6 ماه تا 1 سال بستگی به اون بازی داره این بازی‌ها به مرور به سرویس گیم پس استاندارد اضافه میشن و قیمت ماهانه این سرویس هم بچه‌ها حدوداً $15 هستش که این ظرفیت جدیدی است که با این افزایش قیمت‌ها معرفی شده و قرار در آینده به بازار عرضه بشه. در سطح بعدی هم بچه‌ها میرسیم به سرویس گیم پس آلتیمیت که بهترین و خفن‌ترین ظرفیت گیم پس هستش. توی این ظرفیت شما علاوه بر بازی خود گیم پس دسترسی به کاتالوگ بازی‌های ای پلی دارید بچه‌ها، میتونید بازیاتون رو آنلاین پلی بدین و همچنین مهمتر از همه این که بازی‌ها رو از روز اول عرضه به صورت دیوان میتونید روی این سرویس تجربه بکنید و با توجه به انحصاری‌های خفنی که ایکس باکس قرار در آینده بسازه و به روز اول عرضه روی سرویس گیم پس بیاره که من لینکش هم این بالا براتون میذارم، لینک شوکیس اخیر ایکس باکس هستش که بازی خیلی خوب و خفنی معرفی کردن که قرار اکثرشون از روز اول عرضه روی این سرویس قرار بگیرن. پیشنهاد میکنم حتما ویدیو رو ببینید و با بازی‌ها و تاریخ انتشارشون بیشتر آشنا بشید. و قیمت ماهانه این سرویس هم بچه‌ها از $17 به چیزی حدود $20 رسیده و حدوداً $3 افزایش قیمت داشته که به نظرم باز هم این سرویس کاملا ارزش خرید داره. و در آخر هم میرسیم به سطح گیم پس پی سی که تمام ویژگی‌های آلتیمیت گیم پس آلتیمیت رو داره برای پی سی بازا و قیمتش هم از ماهانه حدوداً بچه‌ها $10 رسیده به $12 و $2 افزایش قیمت داشته. خب دوستان قبل از اینکه ادامه ویدیو رو با هم ببینید خوشحال میشم که اگه تا اینجای کار از این ویدیو خوشتون اومده حتما یه لایک بهش بزنید و کانال منم اگه دوست داشتید سابسکرایب کنید. خب اینجا دو تا نکته وجود داره در مورد کسانی که گیم پس دارن یا به تازگی خریداری کردن. بچه‌ها شما اصلا نگران این افزایش قیمت‌ها نباشید و تا روز آخر اعتبار گیم پستون میتونید ازش استفاده بکنید و از خرید بعدی شما هستش که این تغییرات برای شما اعمال میشه و با قیمت‌های جدید با سرویس گیم پس خریداری بکنید. خب نکته بعدی هم اینه که کسانی که میخوان گیم پس بخرن و نمیدونن چه سطحی رو باید خریداری بکنن، پیشنهاد من به شما اینه که به دلیل افزایش‌های قیمت خود مایکروسافت و به دلیل مشکلات اقتصادی و تحریم‌هایی که حالا کشور ما دچارش هست و حتی ریژن‌ها کشورهایی که ازشون خریداری میکنن اکانت‌ها رو مثل ریژن ترکیه، آرژانتین و غیره که اونها هم دچار تحریم‌هایی هستن و گاهن افزایش قیمت بهشون میخوره، پیشنهاد من اینه که شما حتما یک اشتراک بلند مدت تهیه کنید، حداقل 1 ساله به بالا. من خودم همین چند روز پیش قبل از این اخبار گرونیا
چون احتمال گرون شدنش رو میدادم یک گیم پس 14 ماه خریدم. سری قبلا 14 ماه خریده بودم که دقیقاً قبل از عرضه استارفیلد و اون گرونی قبلی بود. به نظرم همیشه گیم پس بلند مدت تهیه کنید تا حداقل پولی که داریم میدین دیگه 1 سال حداقل خیالتون راحت باشه که دچار این افزایش قیمتا نمیشه که تعدادشون ماشاءالله کم نیست. و عرضم بزرگتون به نظر من فقط بخش گیم پس آلتیمیت بچه‌ها ارزش خریدن داره، حتی گیم پس کور و گیم پس استاندارد به نظرم ارزش خریدی ندارن و سعی کنید پولی که دارین میدین از تمام ویژگی و قابلیت‌های گیم پس آلتیمیت بتونین استفاده بکنین و بلند مدت هم خریداری بکنید تا دچار این گرونی‌ها نشید. خب حالا برسیم به این موضوع که چرا قیمت گیم پس از سمت مایکروسافت افزایش داشته. خب دوستان، آوردن بازی‌های خوب و بازی‌های فرست پارتی ایکس باکس از روز اول عرضه روی سرویس گیم پس اینا همه هزینه بر هستش برای ایکس باکس و همونطور که میدونین بچه‌ها سود اصلی ایکس باکس و درآمد اصلیش از فروش همین سرویس اشتراکیش یعنی گیم پس هستش. حتی به تازگی که خبر اومده که مایکروسافت تصمیم گرفته که تبلیغات مربوط به فروش کنسول‌هاشو در بازارهای اروپا، خاورمیانه و همینطور آفریقا متوقف بکنه به علت اینکه تمام تمرکزش رو روی سرویس گیم پس، فروش اکسسوریاش و همینطور کلاود گیمینگ بذاره. از طرف دیگه هم دوستان هزینه‌های سنگینی که ایکس باکس برای خریدن کمپانی اکتیویژن بلیزارد بچه‌ها متحمل شده و اون دردسرا و دادگاه رفتنایی که داشتن چیزی حدوداً 1 سال خورده به طول انجامید و همچنین برای آوردن بازی‌های بزرگ کال آف دیوتی، اونم کال آف دیوتی بلک اپس 6 اونم از روز اول عرضه بچه‌ها روی سرویس گیم پس، اینا همه هزینه بر هستش برای ایکس باکس و تصمیم گرفتن که قیمت سرویسشون رو افزایش بدن تا براشون بچه‌ها بصرفه و سود بکنن از این طریق، چون همونطور که میدونید بازی کال آف دیوتی جزو پرفروش‌ترین بازی‌ها هستن و اگه این بازی بچه‌ها روی سرویس گیم پس قرار نمی‌گرفت قطعاً فروش خیلی خوبی رو تجربه می‌کرد. پس این تصمیمی که گرفتن به نظر منطقی میاد و از این طریق میتونن سود خودشون رو از این قضیه ببرن. در ضمن بچه‌ها فقط بازی کال آف دیوتی نیستن، کلی بچه‌ها آی پی خفن دیگه داره شرکت اکتیویژن بلیزارد و همچنین در شوکیس اخیر ایکس باکس هم دیدیم که کلی گیم خفن دیگه قراره روی سرویس گیم پس بیان از روز اول عرضه. اینا همه هزینه بر هستش و برای اینکه بتونن سود بکنن بچه‌ها این چیزی بود که قابل پیش بینی بود از قبل با توجه به بازی‌های خفن و خوبی که قرار روی این سرویس قرار بگیرن در آینده زود. طبیعی بود که این افزایش قیمت رو با مواجه بشیم باش. خب با توجه به این افزایش قیمت سرویس گیم پس بچه‌ها دیگه الان وقتشه که بازی‌های اکتیویژن بلیزارد همگی به سرویس گیم پس بیان و به شدت بچه‌ها بازی‌های با ارزش و آی پی‌های خیلی بزرگ و خوبی هستن و قرار شده که از ماه آگوست تا پایان سال 2024 بچه‌ها به تدریج بازی‌های اکتیویژن روی سرویس گیم پس بیان که خبر اومده اولین بازی که قرار روی سرویس گیم پس بیان بازی ریمیک اسپایرو و کرش بندیکوت و همچنین ریمیک بازی اسکیتی تونی هاوک 1 و 2 هست و بقیه بازی اکتیویژن هم به تدریج قرار به این سرویس اضافه بشن. همچنین یه شایعاتی هم بچه‌ها هستش که قراره که همین ماه بازی کال آف دیوتی مدرن وارفیر 3 هم به صورت ناگهانی روی سرویس گیم پس قرار بگیره که فعلا در حد شایعه است، باید ببینید که به حقیقت میپیونده یا خیر. و در آخر هم باید بهتون بگم که دوستان با توجه به این همه بازی خوبی که روی سرویس گیم پس قرار داره و بازی خفن و بزرگ دیگه که قرار از روز اول عرضه روی سرویس گیم پس قرار بگیرن و همچنین بازی‌های اکتیویژن بلیزارد به ویژه کال آف دیوتی ها همچنان با این افزایش قیمت سرویس اشتراکی گیم پس بچه‌ها ارزش خرید بالایی داره و پیشنهاد من به شما اینه که حتما گیم پس آلتیمیت تهیه کنید و از تمام ویژگی‌هاش بتونید استفاده بکنید. سرویس گیم پس با اختلاف بهترین سرویس اشتراکی گیم هستش و شما اگه به عملکرد چند ماه اخیر سرویس پلاس پلی استیشن هم توجه بکنید بچه‌ها خودتون به این موضوع پی میبرید. خیلی خوشحال شدم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید بچه‌ها. اگه این ویدیو رو دوست داشتین و براتون مفید بود ممنون میشم یه لایک خوشگل بهش بزنید و کانال منو سابسکرایب داشته باشین. تا این ویدیو دیگه بچه‌ها فعلا پیس اوت.